زنان حرفشون مشخصه. تکلیف تک تک ما زنانی که به حجاب اجباری اعتراض داریم روشنه. ما میگیم نه به حجاب اجباری، یعنی نه به جمهوری اسلامی. بنابراین اگر حتی جمهوری اسلامی کوتاه هم بیاد، حتی اگر در تلویزیون خود خامنه‌ای هم بیاد، چه میدونم، برهنه بشه، برقصه، هر کاری بکنه، ما کوتاه بیا نیستیم. این حجاب مثل ستون در واقع جمهوری اسلامی رو نگه داشت. اگر این ستون که من همیشه مقایسهش کردم با دیوار برلین فرو بریزه، کل حکومتش فرو میریزه و مراحل فروپاشی این نظام آسان‌تر میشه برای جامعه ایرانی. چرا؟ چون اولا امید به بدنه جامعه تزریق میشه، دوما هویت جمهوری اسلامی از بین میره، چون به هر حال جمهوری اسلامی تلاش کرده اسلام خودش رو به همه دنیا صادر بکنه و اون ویترینش کیا بودیم؟ ما زنا بودیم. تنها کشوری که حجاب درش اجباریه جمهوری اسلامی، در واقع ایران زیر سایه جمهوری اسلامی، افغانستان زیر سایه طالبانه. بنابراین ما وقتی میخوایم حجاب رو برداریم، به معنی اینه که میخوایم جمهوری اسلامی و طالبان رو در واقع برای همیشه برداریم، چون اینا مثل یه ویروسی هستن که جهان رو هم به نظر من آلوده خواهند کرد. برای همینه که اخیراً بسیار تلاش میکنم که در کنار زنان افغانستان، زنان شجاع افغانستان و زنان ایرانی که دارن فعالیت میکنن، جمهوری اسلامی رو به عنوان یک حکومت آپارتایدی و طالبان رو به عنوان حکومت آپارتایدی در قوانین بین‌المللی به رسمیت بشناسن، متحد کار بکنیم. نه به جمهوری اسلامی، نه به طالبان، یک وظیفه است برای هر کسی که زن آزاده.